مطمئن هستم که این ویدیو دیدگاه شما را نسبت به تاریخ افغانستان برای همیشه تغییر خواهد داد. تصور کنید کشوری که هزاران سال تمدن‌های بزرگ را در دل خود جای داده است، از پادشاهان افسانه‌ای گرفته تا جنگجویانی که تاریخ را رقم زدند، اما یک اتفاق، یک تغییری بزرگ، یک انقلاب عظیم رخ می‌دهد: ورود اسلام. این اتفاق فقط یک تغییر دینی نبود، بلکه فرهنگی، اجتماعی و حتی علمی افغانستان را دیگرگون کرد. اما اینجا یک سوال مهم مطرح می شود: افغانستان قبل از اسلام چگونه بود؟ مردم چه باورهایی داشتند؟ حکومت‌ها چگونه اداره می شدند؟ و مهمتر از همه، چرا اسلام توانست قلب‌های مردم این سرزمین را تسخیر کند؟ شما در این ویدیو با واقعیت‌هایی روبرو خواهید شد که شاید تا اکنون کسی به شما نگفته باشد. از تمدن‌های بزرگی مانند هخامنشیان، یونانیان و کوشانیان گرفته تا رمز و راز آتشکده‌های باستانی بلخ و مجسمه‌های اسرارآمیز بامیان. اما این فقط یک طرف ماجراست. بعد از ورود اسلام افغانستان وارد عصر طلایی خود شد. دانشمندانی مثل ابوعلی سینا و ابو ریحان بیرونی در این خاک رشد کردند. شهرهای مثل هرات و بلخ به مراکز علمی و فرهنگی جهان اسلام تبدیل شدند و اسلام عدالت، برابری و وحدت را به این سرزمین آورد. پس اگر میخواهید بدانید که چگونه افغانستان از یک سرزمین جنگ زده و چند پاره به یک تمدن بزرگ اسلامی تبدیل شد، تا آخر این ویدیو را از دست ندهید. اطلاعاتی که در این ویدیو میبینید ممکن است شما را شگفت زده کند. پس کمربندها را ببندید، آماده باشید و تا آخر این ویدیو همراه ما بمانید. افغانستان پیش از اسلام نیز تاریخ بلندی داشت. این سرزمین برخی از تمدن‌های بزرگ همچون هخامنشیان، یونانیان، کوشانیان و ساسانیان بود. بلخ یکی از شهرهای باستانی افغانستان با عنوان مادر شهرها شناخته میشد. در این دوران زردشتگری دینی اصلی مردم افغانستان بود. آتشکده‌های بزرگ و مقدس مانند نوبهار در بلخ که شعله‌های آتش مقدس در آن به طور جاودانه روشن بود. نماد دین زردشتی در این سرزمین به شمار می رفت. مردم در این آتشکده‌ها جمع می شدند و به خواندن دعا و سرودهای مذهبی به عبادت می پرداختند. اما زردشتگری تنها دین افغانستان نبود. آیین بودیسم نیز در این سرزمین ریشه های عمیقی داشت. مجسمه های بودا در بامیان که تا قرنها به جای خود استوار بودند. بامیان در آن زمان نه تنها یک مرکز مذهبی، بلکه محل عبور کاروان‌هایی بود که از مسیر جاده ابریشم می‌گذشتند. این منطقه با مناظر طبیعی شگفت‌انگیزش جایی بود که هنر، فرهنگ و تجارت در کنار هم می‌درخشیدند. اما اگر عمیق‌تر به زندگی مردم در آن دوران نگاه کنیم، در میابیم که جامعه افغانستان پیش از اسلام با مشکلات و تضادهای زیادی روبرو بود. زندگی در آن دوران بیشتر تحت سلطه طبقات اجتماعی بود. اشراف و نخبگان در کاخهای باشکوه خود زندگی میکردند، در حالی که دهقانان و طبقات پایین‌تر جامعه با سختی و مشقت دست و پنجه نرم میکردند. این نابرابری اجتماعی همراه با اختلافات مذهبی و جنگ‌های داخلی زندگی مردم را به رنج و سختی کشانده بود. افغانستان پیش از ورود اسلام تمدنی متنوع و پیچیده بود که در آن اقوام گوناگون، ادیان مختلف و فرهنگ‌های متعدد در کنار یکدیگر زندگی می‌کردند. این سرزمین باستانی که در تقاطع شرق و غرب قرار داشت، شاهد شکلگیری و سقوط امپراتوری‌های بزرگ مانند هخامنشیان و یونانیان به رهبری اسکندر مقدونی، کوشانیان و ساسانیان بوده است. یکی از برجسته‌ترین نکات این دوره تنوع مذهبی بود. افغانستان خانه زردشتیان، بوداییان و هندوها بود. شهر بلخ که به ام البلاد شهرت داشت، از مراکز مهم دین زردشتی بود. آتشکده نوبهار در بلخ نه تنها برای زردشتیان، بلکه برای بوداییان نیز مقدس بود. در این زمان صلح مذهبی نسبی میان پیروان این ادیان برقرار بود و این موضوع بر رشد و شکوفایی فرهنگی و هنری کمک میکرد. در کنار توسعه مذهبی،
افغانستان به عنوان نقطه استراتژیک در مسیر جاده ابریشم نقشی بسیار مهمی در اقتصاد جهانی آن زمان داشت. کاروان‌های تجاری از چین، هند، ایران و روم عبور می‌کردند. در شهرهای همچون هرات، قندهار و مزار شریف توقف می‌کردند. این شهرها به مراکز تبادل کالا، دانش و ایده‌ها تبدیل شدند. هنر، معماری و صنایع دستی این دوره مانند استیفالگری‌های پیچیده و نقش برجسته‌های بامیان نشان دهنده این تعاملات فرهنگی و تجاری است. در چنین شرایطی بود که نور اسلام از شبه جزیره عربستان برخاست و پیام صلح، عدالت و برابری را به گوش جهانیان رساند. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم با دعوت مردم به سوی توحید و عدالت تحول عظیمی در دلهای انسانها ایجاد کرد. این پیام به زودی از مرزهای عربستان فراتر رفت و به سرزمین‌های مانند خراسان بزرگ و افغانستان رسید. ورود اسلام به افغانستان نقطه عطفی در تاریخ این سرزمین بود. در آغاز اسلام از طریق لشکریان خلفای راشدین به خراسان وارد شد، اما آنچه در این میان جالب توجه است پذیرش تدریجی اسلام از سوی مردم افغانستان است. برخلاف برخی مناطق که اسلام با جنگ و شمشیر گسترش یافت، مردم افغانستان این دین را با آغوش باز پذیرفتند. آموزه‌های اسلامی که تأکید بر عدالت، برابری و آزادی داشتند، دلهای مردم این سرزمین را تسخیر کردند. اسلام با خود پیامی آورد که برای مردم افغانستان تازگی داشت. دهقانان که پیش از آن در نظام‌های طبقات تحت ظلم اشراف بودند، با شنیدن پیام اسلام احساس رهایی کردند. اسلام به آنان آموخت که همه انسان‌ها در برابر خداوند برابرند و هیچ کس بر دیگری برتری ندارد مگر با تقوا. این پیام برادری و مساوات امید را در دلهای مردم افغانستان زنده کرد و آنان را به سوی وحدت و همبستگی هدایت کرد. با گذشت زمان اسلام نه تنها دین مردم افغانستان شد، بلکه به بخش‌های جدای ناپذیر از هویت آنان تبدیل گردید. ورود اسلام به افغانستان تأثیر عمیق بر فرهنگ، هنر و علم این سرزمین گذاشت. شهرهای مانند بلخ، هرات و غزنی به مراکز علمی و فرهنگی جهان اسلام تبدیل شدند. در این دوران دانشمندان بزرگی مانند ابوعلی سینا، ابوریحان بیرونی و ناصر خسرو ظهور کردند و با آثار خود جهان را متحیر ساختند. ابوعلی سینا که به عنوان یکی از بزرگترین پزشکان و فیلسوفان تاریخ شناخته می شود، در بلخ متولد شد و کتاب‌های ارزشمندی مانند قانون در طب را تألیف کرد. ابوریحان بیرونی نیز با تحقیقات خود در زمینه‌های نجوم، جغرافیا و انسانشناسی نام افغانستان را در تاریخ علم جاودانه ساخت. این دانشمندان که تربیت شده مکتب اسلام بودند، نه تنها افتخار افغانستان بلکه افتخار جهان اسلام به شمار می روند. اما تأثیر اسلام تنها به علم محدود نمی شود. معماری اسلامی نیز در افغانستان به اوج خود رسید. مساجد با شکوه مانند مسجد جامع هرات و مسجد کبود مزار شریف با کاشیکاری ها و نقوش زیبا نمایانگر اوج هنر اسلامی در این سرزمین هستند. این مساجد نه تنها محل عبادت بلکه مراکزی برای آموزش و پرورش بودند. ورود اسلام همچنین تأثیر زیادی بر زبان و ادبیات افغانستان گذاشت. زبان فارسی دری که یکی از زبان‌های اصلی مردم افغانستان است، تحت تأثیر آموزه‌های اسلامی شکوفا شد و اشعار و ادبیات عرفانی مانند آثار مولانا، ثنایا و ناصر خسرو در این دوران به اوج خود رسیدند. این اشعار که سرشار از معانی عمق اسلامی هستند، نشان دهنده پیوند عمیق میان اسلام و فرهنگ این سرزمینند. اسلام به مردم افغانستان آموخت که تنوع زبانی، قومی و فرهنگی میتواند مایه قوت و وحدت باشد. اقوام مختلف افغانستان از پشتونها گرفته تا تاجیکها، هزاره‌ها و ازبک‌ها با وجود تفاوت‌های زبانی و فرهنگی همگی زیر پرچم اسلام گردی هم آمدند و یک امت واحد را تشکیل دادند. اما تاریخ افغانستان پس از اسلام خالی از چالش نبوده است. این سرزمین به دلیل موفقیت استراتژیک خود همواره مورد طمع قدرت‌های خارجی قرار گرفته است. مغولان، تیموریان و استعمارگران تلاش کردند این سرزمین را تحت سلطه خود درآورند، اما مردم افغانستان با الهام از آموزه‌های اسلامی همواره در برابر ظلم و تجاوزها ایستادگی کردند.
داستان‌های مقاومت مردم این سرزمین مانند قیام‌های آنان علیه استعمار نشان دهنده ایمان عمیق آنان بر عدالت و آزادی است. امروز نیز با وجود تمام سختی‌ها و چالش‌ها، اسلام همچنان منبع الهام و امید برای مردم افغانستان است. این سرزمین با تمام تنوع و غنای فرهنگی خود به عنوان یکی از پایگاه‌های مهم تمدن اسلامی شناخته می‌شود. مردم افغانستان با تکیه بر ایمان و هویت اسلامی خود در تلاش هستند تا آینده روشن‌تر و بهتری بسازند. این روایت نشان می‌دهد که چگونه اسلام با پیام عدالت و برابری افغانستان را از تاریکی به سوی نور هدایت کرد و به مردم این سرزمین امید تازه بخشید. تاریخ این سرزمین گواهی بر قدرت ایمان و اراده انسانی است و این پیام همچنان در دل مردم افغانستان زنده است. کشورهای غربی این وقتها در تلاش هستند تا افغانستان و دین اسلام را از بین ببرند، اما مردم افغانستان با شجاعت جلوی آنها ایستادند و از سرزمین خود محافظت کردند. هر خانه افغانستان پر از یتیمان و بیوه‌زنان است. جوانان نازنین در این کشور به خاطر دفاع از سرزمینشان شهید شدند. وقتی تاریخ افغانستان را می‌خوانیم می‌بینیم که این کشور همیشه در جنگ بوده و اصلا نفسی عمیقی نکشیده است. انشاءالله روزی خواهد رسید که آه ما را خداوند میشنود و این زورگویان و بیدادگران غربی را به خاک و خون یکسان خواهد کرد. ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه ما بوده. لطفا نظرات زیبایتان را در بخش کامنت ها برای ما بنویسید و همچنین ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک و سابسکرایب کانال ما را فراموش نکنید و تا ویدیوی بعدی در پناه خداوند باشید.